کیس امروز یکی از جنجالی ترین کیس های جناییه که توی سالهای اخیر در بریتانیا اتفاق افتاده. اولین چیزی که راجع به کیس امروز نظرمو جلب کرد لوکیشن بود. یه شهر کوچیک توی انگلیس، شهری که هم خیلی زیبا و سرسبزه و هم خیلی به آروم بودن شهرت داره. جایی که جرم و جنایت واقعا توش کم اتفاق میفته. اگر هم اتفاق بیفته جنایت های فجیعی نیست. شاید نهایت جرمی که یک نفر اونجا مرتکب شه دزدی باشه. و چیز بعدی دیگه‌ای که راجع به کیس امروز برام خیلی جالب بود و باعث شد که این کیس رو انتخاب کنم، تماسی بود که یک نفر با 999 میگیره. تماسی بسیار خونسرد، بدون ترس، بدون استرس، بدون گریه با عجله، بدون تته پته و منمن کردن و انقدر لحن این آدم موقع صحبت با اپراتور ریلکسه که اگر شما زبان انگلیسی بلد نباشید فکر میکنید داره یک خاطره تعریف میکنه و نه اینکه داره به یک قتل اعتراف میکنه. خوش اومدید به یک کیس دیگه. من ریتا هستم و توی این چنل پرونده های جنایی رو با هم مرور میکنیم. اگر از رفقای قدیمی هستید خیلی خوشحالم که توی یه ویدیوی دیگه داریم منو همراهی میکنید و میخوایم با هم یک داستان جدید رو مرور کنیم. اگر هم جدید هستید چنل رو سابسکرایب کنید تا به جمع ما اضافه شید و ویدیوهای دیگر رو از دست ندید. پرونده امروز توی سال 2021 اتفاق افتاد و رسما مردم رو به دو دسته تقسیم کرد از نظر قضاوت کردن. پس با دقت همه چیز رو ببینید و گوش کنید، چون من خیلی دوست دارم نظر شما هم در انتهای کیس بخونم. دوست دارم ببینم قضاوت شما چیه و شما جزو کدوم دسته اید. توی اینترو از یک تماس 999 صحبت کردم. گفتم خیلی عجیب بود و اصلا یکی از دلایلی که من این کیس رو برای امروز انتخاب کردم همین تماس بود. بعد از اینکه این تماس رو شنیدم واقعا جذب داستانش شدم و این مدلی بودم که چرا یک نفر باید توی تماس با اپراتور این مدلی صحبت کنه، چه داستانی پشتش هست و شروع کردم تحقیقات بیشتر. اول بریم این تماس رو با هم بخشیشو گوش کنیم. Are you with the patient now? Well, I'm in the lounge and he's bleeding to death with any luck. Madam, I don't how many times have you stabbed him? Once I thought I'd get his heart. Well, he hasn't got one. And then twice in the abdomen. So, And are you with him now? well, I might just go and stab him again. But All right, do not stab him again. برای دوستانی که تصویر رو ندارن و فقط دارن صدای من رو گوش میکنن من این تماس رو توضیح بدم. توی این تماس 999 یک خانومی داره با اپراتور صحبت میکنه و خیلی ریلکس به اون آقا که اپراتور میگه من با چاقو به یک نفر ضربه زدم. اپراتور ازش میپرسه که چند تا ضربه زدی و این خانوم میگه اولش یه ضربه زدم به قلبش، البته اون قلب نداره، و بعد دوبارم به شکمش ضربه زدم و الانم احتمالاً میخوام برم و دوباره بهش ضربه بزنم. و اپراتور در حالی که شاک بود میگه خانوم خواهش میکنم دوباره بهش ضربه نزن. و بعد اون خانوم میگه چرا دوباره بهش ضربه نزنم؟ اپراتور خیلی زود میفهمه که هیچ امیدی به این خانوم نیست که شخص قربانی رو نجات بده. این خانوم نه تنها حاضر نیست هیچ CPRی روش انجام بده، بلکه میخواد بره و دوباره با چاقو بهش ضربه بزنه. هیچ نشونه ای از پشیمونی تو رفتار این خانوم دیده نمیشد و کاملا بی احساس و سرد بود. امدادگرها و پلیس با سرعت خودشون رو میرسونن به لوکیشن این خونه و تصاویر بادی کم یک چیز عجیب دیگر رو نشون میده. اینکه این خانوم بسیار آروم بود و این آرامش اصلاً به یک کرایم سین نمیخوره. With any luck, you'll be too late. Get the ambulance in, pronto. We need CPR. No, please don't. Yeah, we need the Should ambulance have in. stabbed him a bit more. I know what I've done. All right. And I know why I've done it. And if I haven't done it properly, I'm really annoyed. برای درک عمیق ماجرا مثل همیشه باید با کاراکترهای اصلی کیس آشنا شیم و اولین کاراکتری که میخوام بهتون معرفی کنم همین خانومه. اسم این خانوم پنالوپی جکسون بود که دوستاش پنی صداش میکردن و من هم میخوام تا انتها همون پنی صداش کنم. بچه‌ها من دوباره چای زنجبیلم به راه شده. هوا سرد شده، یعنی یه روز سرده یه روز گرمه و باعث میشه که بعضی وقتا صبح خواب پا میشم خیلی خارش گلو داشته باشم. این چای زنجبیل لیمو عسل واقعا معجزه میکنه. anyways بریم سراغ پنی. توی تصاویر بادی کم و تماس 999 پنی 66 ساله بود، اما ما میخوایم بریم عقب‌تر.
خیلی عقب‌تر از زمانی که پنی به دنیا اومده. چون بچه‌ها اگر چیزی به اسم doomed from the start وجود داشته باشه، اون دقیقاً همین آدمه، دقیقاً پنیه. doomed from the start یعنی مثلا از همون لحظه‌ای که طرف به دنیا اومده بخت و اقبال باهاش یار نبوده، یه همچین معادلی میشه براش گفت. یعنی قبل از اینکه اصلا فرصت این رو داشته باشه که توی دنیا زندگی کنه و یک شانسی به دست بیاره، همه چی ازش گرفته شده. همه چیز توی دنیا بر علیه این آدم چیده شده. پنی سال 1955 در لندن به دنیا آمد. اما فقط 10 روز بعد از به دنیا اومدنش خانواده‌اش تحویلش دادن به سیستم سرپرستی. میذارنش فاستر هوم، همونجا میمونه و تمام دوران کودکیش بدون هیچ ریل فامیلی، بدون عشق حقیقی، بدون یک آغوش امن، مجبور میشه تا 17-18 سالگی اونجا زندگی کنه و متاسفانه جزو بچه‌ها و کودک‌هایی بود که هرگز کسی نیامد تا اونو به سرپرستی بگیره. و باز دوباره متاسفانه این سرنوشت برای اکثر کودکانی که توی فاستر هوم میرن اتفاق میفته. ما خیلی وقتا تصورمون اینه که اوکی اگه یه نفرم میره پرورشگاه شانس اینو داره که چند نفر بیان و به سرپرستی بگیرنش و این اتفاق هم میفته. اما نه، واقعیت تعداد کودکانی که از پرورشگاه به سرپرستی گرفته میشن خیلی کمه و اکثر آدم‌هایی که توی دوران کودکیشون گذاشته شدن پرورشگاه تا 17-18 سالگی تنها موندن و بعد که دیگه به سن قانونی رسیدن با یک مقدار کمک دولت رفتن و زندگی خودشون رو شروع کردن. یعنی هیچ وقت نتونستن مادر و پدر داشتن، خانواده واقعی داشتن رو تجربه کنن. و پرورشگاه‌ها اون زمان اغلب پر از خشونت بودن و مثل امروزه نبود که نظارت خیلی بیشتری باشه، CCTV وجود داشته باشه، قوانین سفت و سخت باشه. پر از مراقبت‌هایی که ذره‌ای حس نورچرینگ نداشتن و اصلا اون زمان این شغل‌ها افرادی رو میطلبید که بیان و اپلای کنن برای این شغل که عاشق کنترلگری بودن، عاشق این بودن که روی یک شخص یا اشخاصی که ضعیف‌تر از خودشونه قدرتشون رو ثابت کنن، قدرت نمایی کنن و اذیتشون کنن. تجربه پنی هم توی فاستر هوم این مدلی بود که بارها و بارها توی کمدای زیر پله حبس می‌شد. یه فضای بسیار کوچیک و تنگی بود بدون هیچ چراغی و میخوام یک لحظه تصورش کنید یک دختر کوچیک تنها قفل شده توی یه فضای تنگ کاملا تاریک، وحشت کرده، گیجه و فقط مجبور ساعتها منتظر وایسه، منتظر این که کی یه نفر در رو باز میکنه، کی ولش میکنن بیاد بیرون. ممکن بود بوی خیلی بدی بیاد، ممکن بود هوا خیلی سرد باشه، هوا خیلی گرم باشه، ممکن بود سوسک و موش ببینه، اما هیچ راه فراری نداشت چون زمان تنبیهش بود. این تنبیه ها چرا اتفاق میافتاد؟ شاید به خاطر اینکه یه نافرمانی کوچیک کرده بود، شیطنت کودکی کرده بود، یه تیکه غذا اضافه تر برداشته بود یا غذاش رو دوست نداشت و نمیخواست بخوره. و این رفتارهایی که پنی داره میبینه اونم توی سالهای اولیه زندگیش بسیار بسیار تو کیس امروز مهمه. این اتفاقها کاری کرد با پنی که شرطیشه. یعنی چی؟ یعنی خشونت رو تا آخر عمرش یه چیز عادی، یه چیز معمولی ببینه، بخشی از زندگی. خشونت براش تبدیل شده بود به یک رفتار آشنا، قابل تحمل، نرمال. وقتی از سیستم سرپرستی بیرون اومد 17 ساله بود، تنها بود، رها شده بود توی دنیا، به شدت آسیب پذیر بود، شاید حتی آسیب پذیرتر از هر زمان دیگه توی زندگیش، چون وارد یک دنیای غریبه شده بود که تا حالا باش آشنایی نداشت. و همون موقع ها بود که افتاد توی دامن اولین مرد آزارگر زندگیش. الگوی غم انگیزی که در روانشناسی بهش تراما باندینگ میگن. یعنی زمانی که یک فرد آسیب دیده انقدر آزار دیده توی زندگیش که تفاوت عشق و درد رو نمیفهمه و تا آخر عمر ممکنه به کسایی تکیه کنه که در قالب عشق دارن اذیتش میکنن، دارن بهش آسیب میزنن. اون آزاره و اسمش عشق نیست. ولی خب این آدم‌ها تفاوتش رو متوجه نمیشن. با اون آقا توی 18 سالگی ازدواج میکنه و خب این اولین ازدواجشه. خب ما باید در نظر بگیریم که 18 سالگی سن خیلی کمیه برای ازدواج. البته میدونم که اون زمان این سن رایج بود، عجیب نبود و خیلی ها وقتی سنشون کم بود زود ازدواج میکردن، مخصوصا افرادی مثل پنی که از بچگی بی‌پناه بودن، چه به خاطر آزارهای مداومی که دیده بودن، چه به خاطر اون طرد شدگی از سمت خانواده‌شون. ولی خب صرفاً چون یک چیزی یک زمانی ترند بوده دلیل نمیشه که عادی باشه، خوب باشه و ضرر نداشته باشه. آدم‌هایی مثل پنی که این حجم از تراما رو دارن به خودشون حمل میکنن و تجربه کردن، آگاهانه یا ناآگاهانه کسی رو پیدا میکنن که فکر میکنن این آدم داره ازشون مراقبت میکنه، ولی در واقع اون آدم تبدیل میشه به آزارگرشون و این یک جور مکانیزم دفاعیه، یک راه بقای برای این افراد. اسم این آقا ملوین بود و پنی تا سن 19-20 سالگیش 2 بچه با
ملوین به دنیا آورده بود. صاحب 2 دختر شده بودن. زندگیشون هیچ شباهتی به یک زندگی آروم و زیبا و رویایی نداشت. ملوین یک مرد کاملا الکلی بود. اعتیاد شدید داشت، همیشه از بارها و پاب‌ها و اینا مست برمیگشت خونه و تا میتونست پنی رو کتک میزد. کم کم انقدر شدت این کتک‌ها زیاد شد تا جایی که پنی مجبور میشد پا برهنه خونه فرار کنه فقط برای اینکه نمیره. یکی از بارها که همینجوری داشت پنی رو خیلی کتک میزد و پنی با لباس خیلی کم پا برهنه فرار میکنه، از خونه بیرون میره، دم یک باجه تلفنی به پلیس زنگ میزنه و پلیس میرسه و وقتی که میبینه این زن با 2 دختر کوچیک چقدر توی این خونه در خطرن، هر ستای این افراد رو میبرن به یک مرکزی که مثلا میشه گفت پناهگاه مخصوص زنها و بچه‌ها و تو همون پناهگاه، تو همون مرکز بود که پنی تصمیم میگیره از ملوین جدا شه و این ازدواج رو تموم کنه، ملوین رو طلاق بده. چند سال از این ماجرا میگذره، هول و هوش 20 خورده سالگیش با دومین همسرش آشنا میشه و این یکی حداقل اوایلش زندگی شادتری رو داشت برای پنی درست میکرد. به نظر میومد که شادترن با هم، تا اونجایی که مشخص میشه پنی میفهمه این مرد همجنسگراست و رابطه‌شون به جدایی کشید و اون زمان چیزی به اسم لوندر مریجز خیلی رایج بود و من این اصطلاحو توی کیس‌های قبلی توضیح دادم. بچه‌های قدیمی‌تر یادشونه، فکر کنم یک کیس چینی بود حتی توضیح دادم. ازدواج‌هایی که از روی اجبار و مصلحت فقط برای اینکه جلو حرف مردم گرفته شه، در دهن مردم بسته شه و تمسخرهای هوموفوبیک پایان پیدا کنه، مردم واردش میشن. یعنی طرف میدونست که گرایشش چیه، میدونست که دوست نداره مثلا با یک جنس مخالف وارد رابطه شه، ولی ترجیح میداد گرایشش رو سرکوب کنه، وارد یک ازدواج دیگرجنسگرا بشه، فقط برای اینکه بتونه از خودش، از روانش در مقابل آسیب‌های بقیه و جامعه محافظت کنه. و خب این خیلی غم انگیزه، چون امروزه هم اینجور ازدواج‌ها زیاد دیده میشه، اما میشه گفت نسبت به خیلی سال پیش کمتر شده. چون الان با گذشت سالها همجنسگرایی توی خیلی از کشورها از حالت جرم خارج شده و تا حدی میشه گفت پذیرفته شده که البته هنوز خیلی جای کار داره. اما خب ما داریم راجع به اون سالهایی صحبت میکنیم که پنی هنوز جوان بود و جامعه اصلا نمیتونست این چیزا رو قبول کنه. پنی از این آدم هم جدا میشه و این به این معنیه که پنی هنوز وارد دهه 30 سالگی زندگیش نشده، 20 خورده ای سالشه و 2 ازدواج ناموفق داشته. چند سال بعد برای بار سوم ازدواج کرد و اسم این آقا آلن بود. آلن افسر نیروی هوایی سلطنتی بود و پنی چجوری باهاش آشنا میشه؟ پنی توی یک پایگاه نظامی به عنوان حسابدار کار میکرده و با آلن آشنا میشه. از همون ابتدا که همون میبینن خیلی سریع با هم جور میشن و یه مقدار خط زمانی اینجا گنگه، دقیق مشخص نیست که این 2 نفر برای چه مدت طولانی هم رو میدیدن، از همدیگه شناخت پیدا کرده بودن، با هم چه کارهایی میکردن، چه نوع رابطه‌ای داشتن. آلن اون زمان یک همسری داشت، بله متأهل بود، اما همسرش سالیان سال با سرطان جنگیده بود و دیگه جوری شده بود که دکترها جوابش کرده بودن، بهش گفته بودن سرطان تو توی یک لولیه که دیگه درمان نداره و بهش مهلت داده بودن مثلا تا فلان هفته بیشتر زنده نیستی. میشه بر اساس تاریخ حد زد بعد از آشنایی این 2 نفر همسر آلن 1 سال بعد بر اثر همون سرطان از دنیا میره. و این یعنی چی؟ یعنی پنی و آلن 1 سال بود که همو میشناختن، در حالی که آلن داشت از همسر در حال مرگش مراقبت میکرد و بعد از 1 سال که آلن بیوه شد و 4-5 ماه از مرگ همسرش گذشت، سری با پنی ازدواج میکنه. دقت کردید؟ تازه بعد از 4-5 ماه که همسرش از دنیا رفت رابطش رو با پنی شروع نکرد، بلکه مستقیم رفتن با هم ازدواج کردن و آلن و همسرش بچه‌های مشترک داشتن و بچه‌های آلن این مدلی بودن که تازه چند ماه بود مادرشون رو از دست داده بودن و داشتن یک مادر جدید می‌دیدن. نمیخوام بی‌انصاف باشم یا در رابطه با نوعی از غم و سوگواری صحبت کنم که خودم خوشبختانه هیچ وقت تو زندگیم تجربهش نکردم. خیلی وقتا آدم‌ها واسه اینکه غم از دست دادن عزیزانشون رو بتونن تحمل کنن وارد روابط جدیدی میشن. اما به چی میخوام اشاره کنم؟ اگر همسر آلن از این رابطه با خبر نبود و اصلا راضی نبود و آلن داشت یواشکی با پنی رابطهش رو ادامه میداد، این واقعا خیلی دردناک و تلخه. چرا میگم اگر یواشکی نبود؟ چون بعضی وقتا آدم‌هایی که میدونن زندگیشون داره تموم میشه، مهلت از دنیا رفتنشون رو میفهمن به خاطر حال مثلا اون مریضی که دارن، پیش میاد که به پارتنرشون بگن ببین برو واسه خودت زندگی تو بکن، برو برای خودت یک پارتنر جدیدی پیدا کن و از اینجور حرفا. اما بر اساس حرفهای اطرافیان آلن
مثل اینکه رابطه این دو نفر آلن و پنی مخفی بوده و همسر آلن از این رابطه خبر نداشته و هرگز همچین حرفی رو به آلن نزده بوده. یکی از اون اطرافیان بهترین دوست و صمیمیترین دوست آلن بود. میگه من شاهد این بودم زمانی که آلن همسرش رسما در حال مرگ بود و حالش خیلی بد بود، با پنی رابطه داشت و این رابطه کاملا مخفی بود و همسر آلن اصلا خبر نداشت که تو روزهای آخر زندگیش شوهرش داره با یک زن دیگه‌ای ملاقات میکنه و رابطه جنسی برقرار میکنه و با هم لاو میترکونن. و این دوست صمیمی آلن انقدر از این موضوع ناراحت میشه که توی مراسم عروسی آلن با پنی شرکت نمیکنه. آلن اومده بود بهش گفته بود بیا شاهد اصلی عروسیمون باش و این آدم گفته بود که نه، من نه تنها نمیخوام شاهد عروسیتون باشم بلکه اصلا نمیخوام تو مراسم عروسیتون شرکت کنم و تو دیگه رفیق صمیمی من نیستی. اما فقط دوست صمیمی آلن نبود که نسبت به این ازدواج و میشه گفت نسبت به پنی حس خوبی نداشت. خانواده آلن هم مطمئن نبودن که پنی چه شخصیتی داره و با چه زنی روبرو هستن. میگفتن که درک کردن کاراکتر پنی خیلی کار سختیه و یه حالتیه که هر چیزی میخواد باید همون اتفاق بیفته. میگفتن یک زنیه که خیلی تسلط داره روی آلن و خیلی هم لجباز و دستور بده است. یعنی خیلی کلی بخوام بگم میگفتن زنیه که کنترل کردن رو دوست داره و کنترل آلن رو گرفته دستش. اما برخلاف دوست صمیمی آلن، خانواده‌اش توی عروسی حضور پیدا کردن و ساپورت خودشون رو برای ازدواج پنی و آلن و زندگی جدیدشون نشون دادن. این زوج خوشحال یه خونه با هم گرفتن، خانواده‌هاشون رو با هم ترکیب کردن، هر دوتاشون 2 دختر تینیجر داشتن و برای چند سال اول ظاهر زندگیشون خوب بود. وقتی پنی به اواخر دهه 30 سالگی یا میشه گفت اوایل دهه 40 سالگیش رسید، اخلاقش عوض شد. سر گوشش میجنبه و جذب یک آقایی میشه که تازه توی اون پایگاه نظامی که کار میکرد منتقل شده بود. اسم این آقا دیوید جکسون بود. اختلاف سنی پنی و دیوید زیاد بود. دیوید 13 سال از پنی بزرگتر بود و خیلی زود رابطه پنهانی بین این دو نفر شکل گرفت. از دیوید براتون بگم. دیوید متولد سال 43. دیوید از همون بچگی میدونست که دلش میخواد نظامی بشه و دقیقاً همین کار رو هم میکنه. وقتی که 19 سالش میشه به عنوان درایور میره وارد آرمی میشه و تا آخرهای زمانی هم که کار میکرده همین شغل رو داشت. یعنی مثلا تقریبا تا حدود 50 سالگیش درایور آرمی بود. چیزی که پنی اون زمان وقتی که با دیوید آشنا میشه ازش خبر نداشت این بودش که دیوید تقریبا تمام عمرش یک آدمی بود با انگریشوز و آدم بسیار تهاجمی. دیوید جورایی از دوران کودکیش تا همون خط زمانی که پنی رو ملاقات کرده بود یک آدم خشن بود. بر اساس گزارش ها همیشه برادر کوچکتر از خودش رو که حدود 10 سال از خودش کوچکتر بود کتک میزد. یعنی این مدلی بود که وقتی 19 20 سالش بود مست از پاپ برمیگشت خونه و شروع میکرد به مسخره کردن و بولی کردن و کتک زدن برادر کوچیکش. دیوید هم مثل پنی چند تا ازدواج کرده بود. اتفاقا اولین ازدواجش هم تو همون سن 19 سالگیش بود. من نمیدونم تو این پرونده چرا انقدر همه دارن با هم ازدواج میکنن ولی دیگه این طوریه دیگه این کیس. همسر اول دیوید نظامی بود مثل خودش و با هم صاحب 3 بچه میشن، 2 دختر و 1 پسر. این زندگی و ازدواج 20 سال دوام آورد. همه چیز توی زندگیشون در ظاهر خوب و نرمال بود تا موقعی که دیوید حدود 38 سالگی وارد یک رابطه دیگه ای میشه. رابطه خارج از ازدواجش. اما خب این رابطه اونطوری که انتظار میرفت با نفرت و طرد شدن روبرو نشد. همسرش میفهمه دیوید وارد یک رابطه دیگه ای شده. خیلی معمولی از هم جدا میشن و وقتی دیوید این زن جدید رو به عنوان پارتنر جدیدش به بقیه معرفی میکنه همه یه ذره اولش تعجب میکنن اما خیلی زود همه عاشق اون زن شدن. یعنی حتی بچه‌های خود دیوید هم میگفتن که ما داریم میبینیم بابامون توی این رابطه خوشحال‌تره تا با رابطه‌ای که با مامانمون داشت. ولی خب خوشحالی دیوید خان فقط حدود 7 سال دوام آورد. بعد از 7 سال حوصله‌اش سر میره و میبینه که من نمیتونم به این زندگی هم وفادار بمونم و میره سراغ یه زن دیگه. بچه‌ها پرونده براتون آوردم از ناف انگلیس ولی با طعم و بو و عطر فیلم‌های ترکی. یعنی که یه مدلیه که واقعا باید تخمه دستتون باشه گوش کنید. این خانومی که دیوید باش آشنا شده بود کی بود؟
پنی. دیوید به یک پایگاه نظامی جدید منتقل شده بود و این پایگاه نظامی همون جایی بود که پنی هم داشت کار میکرد. الان ما رسیدیم به خط زمانی که این دو نفر مچ شدن و با هم آشنا شدن و میخوام در نظر داشته باشید که هر دوی این آدم‌ها متأهل و متعهدن به زندگی هاشون و هیچ کدوم رابطه و ازدواج باز ندارن و رسما دارن به پارتنرشون خیانت میکنن و یک سره در حال فلرت کردن با همدیگه و رابطه جنسی مخفیانه و وقت گذروندن و اینان. تا اینکه پنی متوجه میشه 1 ماهه که باردار نشده. تست بارداری میگیرن و میبینن که پنی بارداره و این بارداری خیلی براشون باعث تعجب شده بود. حالا نمیدونم چرا تعجب کرده بودن، چون قطعاً هر دوشون بعد از چندین سال زندگی مشترک با یک آدم دیگه و چند تا بچه به دنیا آوردن روش تهیه بچه رو بلدن و فکر نمی‌کنن که لک لک از آسمون بچه رو میارن. نمیدونم برای چی واقعا تعجب کرده بودن، ولی خب تعجب کرده بودن دیگه. پنی الان بارداره و هیچ تردیدی نداره که من این بچه رو میخوام نگه دارم. دیوید اولش موافق نبود، به خاطر اینکه خب یک مسئولیت خیلی سنگینی بود و همونطوری که اشاره کردم رابطه این دو نفر رابطه مخفیانه بود. حالا چجوری یه بچه رو بیان و مثلا به خانواده هاشون بگن؟ پارتنراشون حتی نمیدونن که زن یا شوهرشون داره بهشون خیانت میکنه، چه برسه به اینکه پای یک بچه دیگه بخواد بیاد وسط. اما پنی تصمیم خودش رو گرفته بود و میگه تو میتونی از زیر بار مسئولیت شونه خالی کنی، اما من این بچه رو میخوام نگه دارم. این بچه قرار بود به دنیا بیاد و الان دیوید بود که باید تصمیم میگرفت میخواد مسئولیت این بچه رو قبول کنه یا میخواد فرار کنه از زیر همه چیز. و تصمیم دیوید هم این بود که ازدواج دومش رو تموم کنه و با پنی برای بار 3 ازدواج کنه. منظورم اینه که ازدواج 3 رو با پنی داشته باشه، با هم یک زندگی رو شروع کنن و این بچه در کنار هر دوشون بزرگ شه. ما نمیدونیم دقیقاً چی سر همسر دیوید اومد از نظر روانی وقتی این موضوع رو فهمید. من هرچی تحقیق کردم نتونستم چیزی پیدا کنم. اما بیایید راجع به آلن صحبت کنیم. اون موقع پنی با آلن ازدواج کرده بود دیگه و رابطه‌شون هم رابطه خوبی بود به طور کلی. باز اینجا مشخص نیست که آلن چجوری با خبر میشه که زنش داشته برای مدت طولانی یک مرد دیگه ای رو میدیده، رابطه مخفیانه داشتن و از این رابطه مخفیانه یک بچه هم میخواد به دنیا بیاره. اما چیزی که ما میدونیم اینه که حالا هر جوری متوجه این خبر شده، حالا پنی اومده بهش گفته، از در و همسایه شنیده، نمیدونیم، به هر روشی که این خبر رو شنید داغون شد بچه‌ها. یعنی دنیاش کاملا از هم پاشید. آلن واقعا عاشق پنی بود، عاشق زندگی بود که با این زن ساخته. برای سالها خیلی حرف و حدیث از سمت اطرافیانش شنیده بود که پنی زن مناسبی نیست، تو برای چی مثلا با این زن ازدواج کردی، و همه این حرفا رو دایورس کرده بود. یعنی این مدلی بود که انتخاب خودمه، من پنی رو دوست دارم، و شاید خیلی ها رو توی زندگیش طرد کرده بود به خاطر پنی. الان نمیتونست هضم کنه که پنی همچین کاری باهاش کرده و اینطوری رابطه‌شون رو دور انداخته و اون زندگی که میشناخت و به نظرش خوب بود برای همیشه قراره تموم شه. این اتفاق برای آلن سنگین بود که یه روز با گاز خودش رو خفه کرد و به زندگیش پایان داد. مراسم خاکسپاری براش برگزار کردن. 3 دختراش خیلی حالشون بد بود و طبق گفته نزدیک‌های آلن، پنی حتی تظاهر هم نمی‌کرد که ناراحته یا مثلا یه ذره اندوه و غم نشون بده. از اون طرف خانواده دیوید هم از این رابطه جدید چندان خوشحال نبودن. بچه‌های دیوید با پنی ملاقات کردن، اما از همون اول پنی به دلشون نشست و یک وایب خیلی بدی ازش گرفتن. حتی به نظرشون یک چیزی راجب این زن رد فلگ بود، اونم این که پنی عملاً از 2 دختر بالغ خودش جدا شده بود و هیچ ارتباطی باهاشون نداشت و با این دید نگاه می‌کردن که یک مادری که نخواد با بچه‌های خودش در ارتباط باشه و اصلا ذره هم این موضوع نگرانش نمی‌کنه، داغونش نمی‌کنه، ناراحتش نمی‌کنه، خب این رد فلگ دیگه. پس ما باید حواسمون به این زن بیشتر باشه و این زن یه جای کارش میلنگه. اما با وجود تمام این دیدگاه‌ها، پنی و دیوید این مدلی بودن که نظر بقیه حرف مردم به جهنم، ما با هم ازدواج میکنیم و بچه مشترکمون رو با هم بزرگ میکنیم و همین کار رو هم کردن. سال 1996 با هم ازدواج کردن و پنی توی اون خط زمانی 41 سالش بود که بچهش رو به دنیا میاره. فکر میکنم دیوید حدود 54 ساله بود توی اون دوران. بچهشون به دنیا میاد. حدود 2 سال اول زندگی آرومی رو با هم داشتن تا اینکه یک اتفاق وحشتناکی میفته و یکی از بچه‌های دیوید
یکی از پسراش برای همیشه به زندگیش پایان میده. خبر مرگ پسر دیوید براش خیلی سنگین بود و قلبش رو کاملا خورد کرد. اما کسی که داشت بیشترین تاوان این مرد شکسته شده رو میداد در واقع پنی بود. چون غم و اندوه توی دیوید خیلی زود تبدیل شد به خشونت. دیوید تبدیل شد به یه مرد همیشه عصبانی، تهاجمی، همیشه آماده دعوا و بسیار کم تحمل. اولش همه چیز با پرخاشگری کلامی شروع شد و بعد خیلی سریع به خشونت فیزیکی کشید. مثلا چند بار توی درگیری‌های مختلف دیوید با سر به پنی ضربه زده بود. با سر کوبیده بود تو صورتش، از پله ها پرتش کرده بود پایین، با مشت و لگد بهش ضربه میزد و میافتاد به جون پنی. حتی چند بار تلاش کرده بود که خفش کنه، اشیا رو بهش پرت میکرد و خب خراب کردن وسایل خونه هم که دیگه یه کار نرمال بود براش. یکی از وحشتناکترین اتفاقا که همه شاهدش بودن یک باربیکیوی خانوادگی بود. توی این باربیکیوی خانوادگی که همه دور هم جمع شده بودن، با هم بحثشون میشه، چاقو رو بر میداره و شروع میکنه پنی رو تهدید کردن که با چاقو میکشمه. و ببینید فقط تهدید نبود، واقعا میخواست این کارو بکنه، در حدی که مادر خود دیوید میاد ما بینشون وای میسه و نمیذاره که به پنی با چاقو ضربه بزنه. و با توجه به سنی که خود دیوید داره، مادرش حتما یک خانم سالخورده‌ایه که سنش خیلی بیشتر بود و حساب کنید یک خانم سالخورده با اون سن و سالش بخواد وایس بین پسرش و عروسش که پسرش دیوونه بازی در نیاره و بخواد چاقو بزنه و داشت التماس میکرد بهش که چاقو رو بذاره اونور. اما این خشونت فقط محدود به کتک و تهدید نبود. آزارهای جنسی و تعرض هم تبدیل شده بود به یک چیز معمولی توی رابطه‌شون. مثلا خیلی وقتا در حالی که پنی بدنش کبود و پر از زخم بود از کتک‌هایی که خورده بود و خیلی ناراحت بود از این رابطه و دلش نمیخواست که رابطه جنسی داشته باشه با دیوید بی توجه به خواسته پنی میومد سراغش، دستشو میذاشت روی دهن پنی و کار خودشو میکرد. اکثر مواقع همین تعرضها بسیار وحشیانه و دردناک بودن. حالا در کنار غم از دست دادن پسرش، دیوید یک اعتیاد خیلی خیلی شدیدی به الکل هم پیدا کرد. خب دیوید کلا از زمان جوونیش خیلی الکل میخورد، اما الان این مصرف الکلش خیلی بیشتر هم شده و یک چیز دیگه هم پشت صحنه در جریان بود که داشت مغز دیوید رو میخورد. خب یکی دیگه از ویژگی هایی که دیوید داشت بددل بودنش بود و دیوید بددل شده بود، مطمئن نبود به این که دختری که الان با پنی دارن همون بچه‌ایه که باعث شد ازدواج دومش رو ترک کنه و با پنی زندگی جدید رو شروع کنه. آیا اصلا این بچه خودشون دوتاست یا نه؟ هیچ تست دی ان ای که مثلا مشخص کنه آیا دیوید پدر این دختر هست انجام نشده. دختری که الان که ما داریم راجع به این پرونده صحبت می‌کنیم دیگه بچه نیست و کاملا بالغ شده. اما موضوع اینه که پنی همیشه با قطعیت میگفت که تو پدر این بچه‌ای و هیچ مدرکی هم وجود نداره که پنی اون زمان در کنار همسری که داشت و یواشه که با دیوید هم تو رابطه بود با کسی دیگه هم تو رابطه باشه. یه ذره به نظر من منطقی نیست. میدونی طرف وقتشو پیدا نمیکنه حتی اگر بخواد. یه کسی که متأهله و یه سری تعهد به خانواده‌اش داره و داره یواشکی یک رابطه دیگه ای رو هم میبره جلو، واقعا باید خیلی ماهر باشه که بتونه تایمش رو جوری مدیریت کنه که یک نفر سومی رو هم بیاره. anyways پنی مدام به دیوید میگفت ببین من اصلا برای همین با آلن رابطم رو تموم کردم و طلاقش دادم و با تو وارد یک زندگی جدید شدم چون این بچه مشترک دوتامونه. اما دیوید نمیخواست این موضوع رو قبول کنه. تمام مدت این حس رو داشت که من پدر اصلی دخترمون نیستم. از اون ور خانواده دیوید میدیدن که چقدر این مرد آزارگره، چقدر داره زنش رو اذیت میکنه و جلوی دختر مشترکشون زنش رو کتک میزنه. خب همه اینا رو میدیدن و شروع میکنن به دیوید اصرار کردن که ببین تو باید بری تراپی. یعنی تقریبا همه بهش میگفتن، دوستاش، همکاراش، خانواده‌اش. اتفاقا تراپی هم میره و بعد از مدتی حداقل از بیرون آروم به نظر میرسید و به یک خط زمانی میرسیم که دیگه خشونت به پنی نشون نمیداد. چیزی که هیچ کس انتظارشون نداشت این بود که نقش این دو نفر سویچ بشه و الان پنی تبدیل بشه به فرد مهاجم. پنی شروع کرد به مدام مست کردن، دعوا رو انداختن، تحریک کردن دیوید، فشار آوردن بهش. و اینجا لازمه به یک نکته مهم اشاره کنیم. این واکنش هرچند تلخه و به هیچ عنوان مورد تایید نیست، ولی بعد از یک عمر آزار دیدن و تراما خیلی رایجه. وقتی خشونت روی شخص قربانی متوقف میشه و یهو صلح به وجود میاد، اون آرامش اونقدر ناآشناست
که خودش تبدیل میشه به یک حس ناراحت کننده. قربانی‌های خشونت گاهی شروع میکنن به سلف سابوتاژ، به خراب کردن همه چی، به اینکه دوباره اون آشوب و ناآرومی و تنش رو برگردونن تو زندگیشون. یعنی اصلا سیستم عصبیشون همچین شرایطی رو کریوینگ میکنه. حالتی یعنی که اصلا بلد نیستن توی یک فضای آروم و بدور از تنش زندگی کنن. برای پنی هم دقیقاً همین اتفاق افتاد. وقتی اون بلا تکلیفی و آدرنالینی که هر روز توی زندگیش داشت از بین رفت، انگار خودش شروع کرد دعوا درست کردن تا دوباره اون شرایط رو برگردونه به زندگیش. حرفهای تند و نیشدار میزد، دقیقاً همون جمله‌هایی که میدونست دیوید رو تحریک میکنه و باعث میشد اون بخش انفجاری و واکنشی وجودش رو فعال کنه. و درسته گفتیم دیوید داشت تراپی میرفت، اما اینا در حالی بود که پنی هم میتونست نرمال باشه. دیوید هم وقتی تحریک میشد تبدیل میشد به یک آدم افتضاح، تبدیل میشد به همون شخص خشونتگری که قبلا بود. مثلا چندین و چند بار توی دعواهاشون پنی رو تهدید کرده بود که الان میرم دخترمون رو بیدار میکنم و بهش میگم من بابای واقعی تو نیستم، بهش میگم ما نمیدونیم بابای واقعیت کیه. و خب این خیلی بی‌انصافیه دیگه. میدونید اون دختر اصلا کاری نیست بین شما دو نفر تو دعوای شماها. اون یه بچه‌ایه که شماها آوردیدش توی این دنیا و مسئولیت بزرگ کردن و امنیت روانیش به عهده شماست. نمیتونی از یک بچه به عنوان ابزار توی بازی مریضت استفاده کنی. یا مثلا یکی دیگه از کارهایی که دیوید شروع کرد و خیلی به ضرر پنی تموم شد این بود که بهش میگفت ارتباطش رو باید با خیلی از آدمای دور و برش کم کنه، از جمله هر کسی که کوچکترین ارتباطی به الن شوهر سابقش داشته. و این تازه شروع جدا کردن زنش از بقیه دنیا بود. تا سال 2013 که پنی تقریباً به جز خانواده خیلی خیلی نزدیک خودش و دیوید هیچ کس دیگه ای دور و برش نمونده بود و دیوید و پنی به یک سنی رسیدن که باید خودشونو برای بازنشستگی آماده کنن. تصمیم میگیرن تغییر لوکیشن بدن با امید اینکه شاید این تغییر لوکیشن توی بهبود رابطه‌شون کمک کنه. میرن یه خونه ویلایی کوچیک توی برو سامرست میگیرن، یک منطقه رویایی با مناظر خیلی قشنگ توی حومه انگلستان. دلم نمیاد از این لوکیشن براتون نگم چون خیلی باصفایه. ببینید جاده‌های پیچ در پیچ داره، پاب‌های روستایی داره، واقعا لوکیشن خیلی قشنگیه. از اون جاهایی که انگار زمان خیلی آروم توش میگذره. منطقه ساکت با خونه‌های پراکنده دور از شلوغی شهر، جایی که همه همدیگر رو میشناسن و دارن تو آرامش زندگی میکنن. کم کم دخترشون بزرگ میشه، از خونه میره، ازدواج میکنه و 8 سال میگذره. الان فقط پنی و دیوید دارن توی خونه با هم زندگی میکنن و ما رسیدیم به سال 2020 که ویروس همگانی اومد. همون زمانی که توی دنیا دستور قرنطینه کامل صادر شده بود و خب بریتانیا هم بخشی از این پروسه قرنطینه بود. همه باید توی خونه میموندن و فقط برای خریدهای خیلی ضروری یا پیاده‌روی‌های خیلی خیلی کوتاه میتونستن از خونه بزنن بیرون. مردم گیر کرده بودن با کسایی که دارن باهاشون زندگی میکنن. و البته برای بعضیا کاملا فان بود، خوشگذرونی بود. مثلا من یه سری دوست و رفیق داشتم که دانشجو بودن و تو خوابگاهی که زندگی میکردن با هم اتاقیا و هم خوابگاهیا و رفیقاشون گیر کرده بودن و واقعا عشق و حال بود دیگه. صبح تا شب، شب تا صبح مشروب میخوردن و بازی میکردن و حسابی خوش میگذروندن. و یه چیزی رو خارج از پرونده بگم، من اون زمان یادمه وقتی با دوستا و دور و بریام توی ایران صحبت میکردم، ایران جزو معدود کشورهایی بود که اون قرنطینه سفت و سخت رو نداشت. حالا اگر من اشتباه یادمه به هم بگید، ولی من میدیدم که همه جای دنیا ماها چند ماه حبس شدیم تو خونمون و تو ایران مردم راحت واسه خودشون رفت و آمد میکردن. حالا اگر من درست یادم باشه و شماهایی هم که اون زمان توی ایران بودید از اون دوران دارین یاد میکنید، شاید شدت این سخت بودن قرنطینه رو الان درک نکنید، ولی واقعا وایب بدی بود، واقعا سخت بود. و همونطوری که گفتم مردم تبدیل شده بودن یه جورایی به 3 دسته. یه دسته اونایی که با آدم‌هایی گیر کرده بودن توی یک لوکیشن که دوستشون داشتن و بهشون داشت خوش میگذشت. دسته دوم اونایی بودن که تنها بودن و خب خیلی توی این تنهایی داغون شدن. خیلی سخته که شما چند ماه توی خونه خودت زندانی شی، حبس شی و نتونی هیچ جا بری. اما از نظر من سخت‌ترین شرایط برای اونهایی بود که با آدم‌های سمی و آزارگر دور و بر و اطرافشون مجبور شده بودن توی یه خونه زندگی کنن. توی اون دوران آمار خشونت خانگی خیلی رفته بود بالا، چون آدما ماها نمیتونستن از دست آزارگرشون فرار کنن و 24 ساعته باهاشون توی یک فضای بسته حبس بودن. و برای پنی و دیوید هم
قرنطینه شدن با هم دیگه یک جهنم بود. تو این خط زمانی بیشتر از 20 ساله که از ازدواجشون گذشته. پنی الان 65 ساله است، دیوید حدود 78 ساله و 78 سال سن برای دیویدی که این همه هم مشروب می‌خورده و خیلی خوب از بدنش مراقبت نکرده، یعنی که بدنش عملاً داشت کم می‌آورد. جوری شده بود که کارهای کوچیک رو هم نمیتونست انجام بده. مسئولیت خرید، کارهای خونه، تقریبا همه چیز افتاده بود به تنهایی رو دوش پنی. و حالا باز آدم میگه اگر که دیوید آدم قدردانی بود شاید مقداری این همه زحمتی که پنی میکشید قابل تحمل تر میشد. اما دیوید اصلا اینطوری نبود. دیوید مدام ایراد میگرفت، به همه چیز غر میزد، ایرادهای الکی رو هر چیزی میذاشت و هیچ چیزی نمیتونست راضیش کنه. یه جوری بود که هر کاری پنی میکرد این ازش انتقاد میکرد، حتی اگر پنی همون کارهایی رو میکرد که دیوید خودش خواسته بود. فقط اونجوری نبود که غر بزنه، نه، از کوره در میرفت، عصبانی میشد، خشمگین میشد، جون داشت واسه اینکه عصبانی شه با لوازم و این ور اون ور بکوبه، ولی جون نداشت کارهای خونه رو بکنه. بچه احتمالاً خیلی از خنده های من کات شه و شما نمیبینید، ولی من برای خندیدن به این اتفاقها در این پرونده قطعا میرم جهنم. نمیدونم چرا انقدر تو پرونده امروز جایش خندم میگیره. از یه جایی به بعد پنی هم خسته شده بود از دست این رفتار دیوید، در حدی که توی اپریل یه پستی گذاشت توی فیسبوکش، یه نقاشی از زن محسن که داشت تناب دار میبافت، یه کپشنی هم زیرش نوشته شده بود قرنطینه با شوهر و کنارش نوشته شده بود که داره یه چیز خاص برای همسرش میبافه. این مدل شوخی‌ها خیلی توی سوشال میدیا رایجه. من اصلا کاری به خوب و بد بودنش ندارم، ولی یک فضای کلیشه‌ای متنفر بودن از همسر رو ما زیاد در سوشال میدیا میبینیم و بقیه وقتی به این جوک نگاه میکردن این مدلی بودن که چه مثلا جوک بانمکی ما مثلا شعرش کنیم. اما مثل این که پنی واقعا اعصابش خورد شده بود و واقعا از پست کردن چنین محتوایی منظور داشت. حالا وضعیت بین این دو نفر انقدر افتضاحه که اواسط سال 2020 یک جراحی خیلی مهمی باید برای دیوید انجام میدادن و این جراحی هم خودش به قولی میشه قوز بالا قوز. این جراحی داستانش چی بود؟ لرزش‌های شدید دست و بدن دیوید اونقدر زیاد شده بود که رسما رو کیفیت زندگیش تاثیر گذاشته بود و کیفیت زندگیش رو نابود کرده بود. چند سال قبل اومده بودن یک دستگاه کوچیکی توی مغزش کار گذاشته بودن که این دستگاه مثل یک ضربان ساز برای مغز عمل میکنه و کمک میکرد که لرزش‌هاش کمتر شن. اما الان مدتی از کار گذاشتن این دستگاه گذشته بود و اواخر 2020 دیوید باید دوباره میرفت زیر تیغ جراحی باتری اون دستگاه رو عوض کنه. دیوید میره این جراحی رو انجام میده و رفتارش بعد از این جراحی به شکل چشمگیری عوض شد. اگر قبلش بعضی از روزا برای پنی مثل یک نایتمر بود، الان تبدیل شده بود به یک هیولای کاملا جدید و غیر قابل پیش بینی. رفتاراش بی‌ثبات شده بودن، عصبانیتش دائم بود، سری منفجر میشد، غیر منطقی و غیر قابل پیش بینی رفتار میکرد. تمام مدت داشت یک فضای خشنی به وجود می آورد و پنی خیلی وقتها برای جونش میترسید. و همه چیز 2 روز قبل از کریسمس، یعنی 23 دیسمبر 2020 به اوج رسید. موقعی که پای پلیس میرسه خونشون به خاطر اینکه یک دعوایی بین این زوج شده بود. دعوا سر تیوی ریموت بود. سر تیوی ریموت با هم دعواشون میشه. این بحث هی بیشتر و بیشتر میشه، انقدر داغ میشه که دیوید یکی از سیخ‌های فلزی شومینه رو در حالی که داغ بود برمی‌داره و شروع میکنه لوازم خونه رو خورد و خراب کردن. پنی وحشت کرده بود، واقعا وحشت کرده بود، میترسید که تو همین خرابکاریایی که دیوید داره میکنه یک آسیبی بهش برسونه و جونش رو بگیره. برای همین دیوید همینطوری که داشت از این اتاق به اون اتاق میرفت، وقتی وارد یکی از بالکن‌های شیشه‌ای میشه پنی در رو روش قفل میکنه. اما خب قفل شدن فقط خشمش رو بیشتر کرد. پنی همزمان گوشیشو در میاره، شروع میکنه از دیوید فیلم گرفتن و همین که دیوید میبینه در رو من قفل کردی، فیلمم داری میگیری، منفجر میشه. یعنی کاملا خشمش از کنترل خارج میشه، در حدی که تمام شیشه های اون بالکن رو میاره پایین و همون موقع که از اونجا میاد بیرون پلیس به موقع میرسه و پنی در امان میمونه. پنیو میبرن اونور، دیوید رو میارن اینور و پلیس میبینه که روی بازوهای پنی پر از کبودیه و خیلی از این کبودی‌ها جدید بودن، خیلیاش هم قدیمی. و با توجه به این چیزی که میبینن، با توجه به یک بدنی که روش پر از کبودیه،
اصلا این موضوع رو جدی نمیگیرن. هیچ اقدامی و هیچ پیگیری راجع به کیس این دو نفر نمیکنن. یک اخطار خیلی کوچیک به دیوید میدن و حتی پلیس یک حرفی میزنه که خیلی عجیب بود. به پنی میگه که تو با فیلم گرفتن از دیوید تحریکش کردی. من واقعا با این دیدگاه پلیس مخالفم. حالا نظر شما رو نمیدونم، ولی نظر شخصی من اینه که پنی به این دلیل شروع کرده بود از دیوید فیلم گرفتن که یک اویدنسی داشته باشه که بتونه به خانواده، به دوستها یا حتی بعدها به پلیس نشون بده که بفهمن بابا دیوید توی خونه واقعا چه کاراکتری داره و چه کارهایی میکنه، یا تو حالت بدتر اگر دیوید بلای سرش آورد حداقل یک فیلم ازش وجود داشته باشه. این کار توی پرونده‌های جنایی جدید خیلی رایجه و حتی خیلی وقتها ما تو کیس‌های جنایی این رو توصیه کردیم که اگر میتونید همه چیز رو ثبت و ضبط کنید در زندگی کردن با یک شخص آزارگر. ولی خب پلیس دوستش اینجوری برداشت کنه دیگه. دوستش اینجوری به پنی بگه که تو با فیلم گرفتن از دیوید رو تحریک کردی، نباید ازش فیلم میگرفتی. و همینجا همه متوجه یک موضوعی میشن، میگن نکنه این جراحی آخری که دیوید کرده بوده باعث شده که یه ذره نمیدونم بخوام عامیانه بگم سیمای مغزش قاطی کرده باشه، چون بچه واقعا پرخاشگریش خیلی زیاد شده بود. برای همین دیویدو دوباره بردن برای یک ویزیت دیگه تا ولتاژ اون دستگاه رو بیارن پایین. دیوید بعد از اون جراحی ادعا میکنه که اصلا کل ماجرای درگیری اون روز رو یادش نمیاد. کم کردن ولتاژ اون دستگاه واقعا کمک کرد که برای مدتی یه مقدار آرومتر رفتار کنه. با این حال هنوز 1 سال هم نگذشته بود که یک انفجار دیگه بین این دو نفر اتفاق میافته. بریم به 13 فوریه سال 2021 که بریتانیا اون زمان توی تقریبا میشه گفت نیمه قرنطینه بود. ببینید انقدر اون دوران چند هفته هی ما رو قرنطینه میکردن، چند هفته از قرنطینه در می آوردن که خود من وقتی به اون زمان فکر میکنم یادم نمیاد دقیقاً توی چه تاریخایی ما باید کامل خونه میموندیم، توی چه تاریخایی میتونستیم ذره بزنیم بیرون. برای همین خودم واقعا یادم نیست سال 2021 فوریه 2021 شرایط توی کشورهای مختلف چطوری بود. اما توی این کیس اون مدلی بودش که آدم‌ها هنوز خیلی نمیتونستن تو جمع‌های بزرگ برن بیرون. یعنی باید حد اکثر جمع‌ها و اکیپ‌های 6 نفره می بودن، پاب‌ها و رستوران‌ها هنوز بسته بود، ولی خب غذا اگر اوردر میدادین براتون دلیور می‌کردن. و حتی تا جایی که یادمه یه سری از دور همی‌ها و مهمونی‌ها تو خونه ممنوع بود. حق نداشت کسی دور همی و مهمونی بگیره. حالا این روز خاصی که ما داریم ازش صحبت می‌کنیم تولد پنیه و قرار بود که پنی و دیوید بشینن پای زوم کال با دخترشون و همسر دخترشون یعنی دامادشون زوم کال صحبت کنن. از اون طرف دختر پنی یک سورپرایز خیلی قشنگ برای مادرش داشت. از یک رستوران خیلی شیک و لکژری که قبلا خیلی عادت داشتن اونجا میرفتن غذا می‌خوردن توی مثلا مناسبت‌های خاص، استیک، لابستر و شامپاین سفارش داده بود و همزمان برای خودشون همین غذا رو سفارش داده بود که همزمان برسه همشون توی زوم کال یک غذای یکسان رو بخورن. حالتی که انگار مثلا رفتن رستوران یا با هم توی یک لوکیشنن و دارن همه یک جور غذا رو میخورن، ولی خب در واقع پشت زوم کالن. یه شام شیک برای تولد 66 سالگی پنی. خب قرار بود شب قشنگی باشه دیگه، اما دیوید از صبح داشت غر میزد تا موقعی که زوم کال شروع شد. تمام مدت داشت از پنی ایراد میگرفت، مخصوصا اصلی ترین ایرادی که گرفت اونم جلوی دختر و همسر دخترش این بود که چرا پنی تصمیم گرفته کنار غذای لاکچری تولدش یه غذای خونگی مونده دیگه هم بخوره. و آدم با خودش میگه که خب تولد خودشه، دوست داره 2 تا غذا بخوره، یکیش لاکچری باشه یکیش غذایی که مثلا مال دیروزه. نباید مشکلی باشه دیگه، درسته؟ نه، درست نیست. از نظر دیوید این کار اشتباه بود. براش غیر قابل هضم بود که پنی میخواد تو روز تولد خودش یک غذای از قبل درست شده و مونده رو به اصطلاح بخوره. حالا مونده که میگم معمولا غذا مونده یه غذایی رو میگن که مثلا 1 هفته از یخچال بیرونه و بو گرفته و این غذا روز قبل تهیه شده بود. ولی خب از نظر دیوید این کارش مبتذل و کاملا بی‌کلاسی بود. و بچه‌ها ما کنترلگری توی پرونده‌های جنایی خیلی زیاد با هم بررسی کردیم، اما این یکی دیگه واقعا نکست لوله. قبول دارین اینکه شما به شامی که طرف مقابلت هم میخواد بخوره کار داشته باشه، اونم تو روز تولدش. بعد دیوید این مدلی نبود که حالا یه قره ریزی بزنه، یه تیکه‌ای بندازه و عبور کنه. تمام طول شب داشت تیکه مینداخت به پنی، داشت نیش و کنایه بهش میزد. انقدر این رفتار رو ادامه میده که اون زوم کال رو زودتر از تایمی که باید تموم میشد تموم میکنن، چون اصلا اعصاب دخترش نمیکشه و رسما
آبروش داشت جلوی همسرش میرفت و دعوای بین این دو نفر و قرهای دیوید داشت همه رو معذب میکرد سر یه کلم سرخ شده‌ای که دیوید دوست نداشت پنی اون کلم سرخ شده رو بخوره. دخترش راجع به اون شب میگه من دیدم که مامانم خیلی ناراحت بود، خودخوری میکرد، معذب شده بود و کاملا به خاطر رفتاری که دیوید داشت جلوی من و همسرم نشون میداد خجالت زده شده بود و حس تحقیر میکرد. یعنی احساس کرده بود که روز خاصش، روزی که برای تولدش بوده، کاملا خراب شده. زوم کال تموم میشه اما قرار نبود دعوای این دو نفر تموم شه. مثل اینکه تا چند ساعت بعد از زوم کال همچنان این دو نفر داشتن با هم دعوا میکردن، در حدی که پنی یک تکست عجیب و نگران کننده برای دخترش میفرسته. توی این تکست نوشته بود که اگر اوضاع خراب شد تو این تکست رو از من داری. هیچ آیدیایی ندارم چه اتفاقی میخواد بیفته. تا آخر دنیا دوست دارم. God blessing. پنی داره توی این تکست به دخترش میگه که اگر امشب یهو یک فاجعه ای رخ داد یا همه چیز به یک افتضاحی کشید بدون که من دوست دارم. و خب دخترش هم نمیتونست برداشت خیلی خیلی خوبی از این تکست داشته باشه، اما اون موقع برداشت اونقدر بدی هم نکرد. با خودش احتمال داده بود که دوباره این دو نفر دعواشون شدت گرفته و شاید مادرم داره از این صحبت میکنه که دیگه میخواد از این زندگی، از این مرد جدا شه. چون نباید فراموش کنیم دخترشون تمام مدت دعواها و آسیب‌های فیزیکی که دیوید به پنی میرسوند رو از بچگی دیده بود و شاهد بود. براش چیز جدید و عجیبی نبود که مادر و پدرش انقدر با هم مشکل دارن. یعنی حدود 20 خورده ای سال تمام مدت این فضا رو دیده بود و یه جورایی براش عادی بود. با وجود اینکه این تکست رو یک الرت جدی حساب نکرد، ولی باز به مادرش زنگ زد که مطمئن شه حالش خوبه، همه چیز خوبه، یه دلجویی بکنه از اینکه حالا شب تولد مادرش خراب شده. پنی هم از اونور بهش اطمینان میده که من حالم خوبه، اصلا نگران نباش، دارم کارامو میکنم که برم بگیرم بخوابم. اما اون شب پنی در کنار پیژامه و لباس خوابی که پوشیده بود، به جز اونها یه چیز دیگه هم تو دستش داشت و رفته بود تو تخت. اونم یه چاقو بود. پنی با چاقو رفته بود تو تخت که به گفته خودش به زندگیش پایان بده. خسته شده بود از این رنج و دردی که داشت به خاطر این ازدواج تحمل میکرد و همون موقع که تو تخت نشسته بود چاقو رو گرفته بود دستش و داشت گریه میکرد و داشت نیرو و انرژی و توان جمع میکرد که بتونه با این چاقو به زندگی خودش پایان بده، دیوید میاد. با چه دیالوگی وارد اتاق میشه؟ با این دیالوگ که اون چه غذایی بود خوردی، آبرومونو بردی، نمیدونم تا آشغال خوری، و هنوز داشت اون تاپیک شام رو ادامه میداد. بعد یهو وارد اتاق میشه، میبینه که پنی چاقو گرفته دستش. میگه چی کار داری میکنی؟ میگه میخوام خودمو بکشم از دست تو خلاص شم. و دیوید شروع میکنه به خندیدن و مسخره کردن پنی. بهش میگه تو جرأت و جسارت اینو نداری که جون خودتو بگیری، تو حال به هم زنی، تو بی ارزه‌ای، فقط داری دروغ میگی، دنبال جلب توجهی. و همونجا بود که پنی شروع کرد به فکر کردن به این که راههای دیگه‌ای هم وجود داره که من با این چاقو بتونم به رنج زندگیم پایان بدم. میگه توی یه لحظه از تمام تعرضهای جنسی که بهم کرده بود، تحقیر شدنها، کتک خوردنهام، خسته شده بودم و داشتم به همشون فکر میکردم. توی ذهنم گفتم چرا من باید بمیرم تا این کابوس تموم شه؟ وقتی میتونم عامل تمام این رنجها رو از بین ببرم، چرا جون خودم رو بگیرم؟ پنی بلند میشه، به دیوید نگاه میکنه و در حالی که دیوید همچنان داشت مسخرش میکرد، چاقو رو فرو میکنه تو قلب دیوید. دیوید فریاد میزنه، از درد روی زمین میفته و پنی همونجا ولش میکنه و خیلی خونسرد از پله ها میره پایین. میره شروع میکنه طبقه پایین به یادداشت نوشتن، یه چیزی شبیه اعتراف. مینویسه که خطاب به هر کسی که داره این یادداشت رو میخونه. من سالها آزار رو تحمل کردم، اما خب اون پدر خوبی بود. امشب اما نقابش افتاد. من مجازاتم رو میپذیرم. بذار اون تو جهنم بپوسه. این کار دفاع از خود بود. قضاوتش با شما. و در انتها هم نوشته بود بابت غلط‌های املاییم عذر میخوام. و بچه‌ها همین بابت غلط‌های املاییم عذر میخوام یکی از بخش‌های خیلی عجیب این کیسه. انگار اونقدر توی زندگیش توسط دیوید نقد شده بود و سرزنش شنیده بود که حتی وسط نامه اعتراف به قتل هم داشت عذرخواهی میکرد. اما دیوید زنده است. دیوید somehow تونسته بود بلند شه، خودش رو به آشپزخونه برسونه، تلفن رو برداره و به 999 زنگ بزنه. تماس وصل میشه، دیوید میتونه دست و پا شکسته آدرس خونه رو به اپراتور بده و اپراتور بعد از اینکه آدرس رو میگیره صدای اومدن پنی رو میشنوه. و بچه‌ها
دیوید حتی توی این وضعیت هم میخواست قدرت نمایی کنه و برای آخرین بار به پنی نیشش رو بزنه. در حالی که خونریزی زیادی کرده بود و درد داشت و نفساش بریده شده بود و نمیتونست درست حتی صحبت کنه. اپراتور شنید که برگشت به پنی گفت تو حتی بلد نیستی درست چاقو بزنی. تو حتی تو کشتن من هم شکست خوردی. اینقدر تو آدم لوزری هستی. از نظر دیوید پنی همیشه یک زن شکست خورده بود و میخواست مطمئن بشه که این حرفش هم تا آخر عمر تو ذهن پنی میمونه. میخواست مطمئن بشه که پنی یه وقت یادش نره که یک آدم لوزره مثلا. و اپراتور داشت میشنید که داره پنی رو تحریک میکنه، بهش جرأت میداد و یک سره با همون نفسهای بریده به پنی میگفت جرأتشو نداری دوباره به من چاقو بزنی. بیا دیگه، بیا کاری که شروع کردی و تموم کن. تو هیچ کاری رو نمیتونی درست انجام بدی. و اینجا پنی تصمیم میگیره خلافش رو ثابت کنه. دوباره دیگه چاقو رو فرو میکنه تو شکم دیوید و اپراتور 999 داشت صدای فریادهای دیوید رو میشنید. بعدش پنی گوشی رو برمیداره و شروع میکنه با 999 صحبت کردن. All right, so just stay on the line with me. Look, this is not, you're not paid enough to do with this. It's not fair. Okay, well, ultimately, madam, I'm listening to your voice and you're the help I have available, so we need to help him, okay? No, I'm not. All right, madam, I don't. how many times have you stabbed him? I did the once, You did the once? and then he said I wouldn't do it again, so I did it twice more. So, okay. So in total, how many times? 3 times. 3 times, okay. Once I thought I'd get his heart, well, he hasn't got one, and then twice in the abdomen, so... پنی توی تماس 999 خیلی خونسرد بود و حتی با یک لحن دلسوزانه‌ای به اپراتور میگه You don't get paid enough to deal with this. یک اصطلاحی که قطعاً توی سوشال میدیا شنیدید که مثلا من برای انجام فلان کار حقوق کافی نمیگیرم و پنی داشت اینو به اپراتور میگفت ببین تو انقدر حقوق کافی نمیگیری که حالا بخوای با مشکلات زندگی من دیل کنی. واقعا معذرت میخوام که مزاحمت شدم. اپراتور از پنی میخواد که کمک کنه تا جلوی خونریزی دیوید گرفته شه، ولی پنی خیلی جدی میگه که نه، من نمیخوام این کار بکنم. پنی واقعا میخواست این مرد بر اثر زخم‌هایی که بهش وارد شده بود بمیره و رسما ولش میکنه اونقدر که خونریزی کنه تا زمانی که پلیس میرسه جلوی در خونه‌شون. در خونه رو میزنن، میبینن که یک خانم 66 ساله‌ای با یک پیژامه حالت لباس تو خونگی، لباس خواب میاد جلوی در و بقیه ماجرا از طریق بادی که هم داشت ضبط میشد. Hey, madam, do you want to just step outside for me a minute? Can you come outside? Yes. Thank you. He's on the kitchen floor. Okay, at this moment in time, okay, if you just listen to my colleague. Under arrest for suspicion of step murder. You do not have to say anything, but it may harm your defence if you do not mention when questioned anything you later line in court, and you do say may be given in evidence. I'll go in and see what they do. Yeah. Could I get my coat? Just bear with me 2 seconds. In all right? there. I admit it all. All right. Just get them. All right, I want to go in. All right. No, So- he's on the kitchen floor. Can someone just stay with Devon while I go in? There's nothing nasty, and I'm certainly not. My coat's in the. Yeah, just Ow, wait it's a 2 bit seconds. hot. All right, you okay? You all right? With any luck, you'll be too late. All right. What's your name, my love? Well, I'm called Penny, but Penelope Jackson. Can I get my coat? Right, get the ambulance in. Pronto, we need Oh, CPR. don't. No, please don't. Yeah, we need the I should ambulance have in. stabbed him a bit more. We've got CPR being done at the moment. Penelope, come with me, mate. I stabbed him once. Because he's a... No, I'm going to send them all out. He's an aggressive bully and nasty, and I've had enough. And when he said you wouldn't do it, I did it twice more. What colour's your Go coat? in the front. Yeah. Grey wardrobe. Okay, it might be a while, all right, but I'll try and get. There's obviously a lot going on. Okay. With any luck, it'll be too late. Penelope, my advice is don't talk about it now. Okay. No, I have no intention of not agreeing to what I've done.
Okay. I know what I've done. All right. And I know why I've done it. And if I haven't done it properly, I'm really annoyed. All right, Penny. I'm further arresting you for murder. Good. I've already cautioned you, so your necessities for your arrest is for a prompt and effective investigation. Yeah. And stop further harm. Step out, mind your head. Yeah. Rightio. I'm very sorry for being a nuisance. No, we just got to take your temperature, okay? Yeah. Thought that'd be just really great. Get COVID on the top of it. من این بادی کم رو برای دوستانی که تصویر رو ندارن و فقط صدا رو دارن میشنون تعریف کنم. خیلی خلاصه. پنی خیلی مؤدب و خیلی ریلکس بود. چند بار درخواست میکنه که کتم رو بهم بدین. حقوق قانونیشو میخونن و وقتی تو حقوق قانونی بهش میگن به جرم تلاش برای قتل ما داریم دستگیرت میکنیم، پنی سریع حرف اون آفیسر رو قطع میکنه و میگه امیدوارم تلاش نباشه. یعنی امیدوارم دیوید مرده باشه و تلاش نباشه فقط. یه آفیسری بهش میگه که پنی بهتره اینجا راجبش صحبت نکنی. اوکی، ادوایس من اینه که فعلا اینجا راجبش حرف نزن. حالا به این حرف آفیسر هم جلوتر میرسیم، شما هم به این موضوع دقت کنید. و پنی در جواب میگه خیلی خونسرد نه من کاری که کردم رو انکار نمیکنم، من به همه چیز اعتراف میکنم، من میدونم که چی کار کردم و میدونمم که برای چی این کار رو کردم. چند بار به مامورهای پلیس میگه اگر خوش شانس باشیم آمبولانس دیر میرسه و نمیتونید CPR براش انجام بدید. و حتی وقتی میبینه که آمبولانس رسیده و میخوان برای دیوید CPR انجام بدن با ناراحتی میگه نه کاش بیشتر بهش ضربه میزدم. بعد به مامورها میگه من به اون آدم با چاقو ضربه زدم به خاطر اینکه اون یک قلدر زورگوی خشن بود و من دیگه تحملم تموم شده بود. وقتی هم که میبرنش اداره پلیس تمام مدت داشت خیلی آروم با پلیس ها همکاری میکرد و حتی از پلیس ها عذرخواهی میکنه بابت اینکه اونا رو به زحمت انداخته. کل این وضعیت اونقدر عجیب بود که پلیسا واقعا نمیتونستن بفهمن با کی و چه اتفاقی چه شخصیتی طرفن. آیا پنی توی یک اپیزود روانی بود؟ آیا بی‌حس شده بود؟ انگار مثلا کامل احساساتش قطع شده باشه؟ آیا به خاطر همون اپیزود روانی که داشت تجربه می‌کرد انقدر سرد و دیتچت به نظر می‌رسید؟ چیزی که واضح بود این بود که پنی هیچ تردیدی نداشت. کاری که کرده بود رو درست می‌دونست، چون از نظرش دیوید سزاوار این کار بود. توی ذهن خودش حالتی بود که من حق داشتم دیوید رو بکشم. اونجا هم توی حالت اداره پلیس هم به پلیس ها میگه که من انقدر از سمت این مرد آزار دیدم که دیگه ترکیدم امشب. یک زندان شخصی برای من درست شده بود با این آدم و من توی این زندان شخصی گیر کرده بودم. خب واقعیت اینه که همه این موضوع رو دیده بودن و کسی نمیتونه این موضوع رو انکار کنه که پنی سالها قربانی خشونت خانگی بود. همونطوری که تا اینجا هم اشاره کردم خیلی ها با چشم خودشون دیده بودن که دیوید داره آزار و اذیت میرسونه به پنی. اما چیزی که این کیس رو خیلی جنجالی میکنه این بود که لحظه‌ای که پنی این کار رو با دیوید کرد به نظر نمیرسید که توی خطر فوری باشه. پنی یه جورایی یواشکی یک چاقو رو برده بود بالا و وسط یک دعوای لفظی که بین خودش و دیوید به وجود اومده بود به دیوید حمله کرده بود. از نظر خیلی ها دفاع از خود باید موقعی اتفاق بیفته که طرف واقعا جانش در خطر باشه و طبق روایت های خود پنی اون شب جونش به خطر نیافتاده بود. البته جا داره این رو بگم حتی اگر جونش هم در خطر میافتاد یک مجوزی نمیشه برای انجام و ارتکاب قتل. خیلی ها نظرشون اینه که توی حالت اول شخصی که ممکنه قربانی باشه باید سعی کنه که فرار کنه از دست مهاجمش یا سعی کنه مهاجمش رو از کار بندازه، به اصطلاح مثلا خلع سلاحش کنه اگر سلاحی دستشه. البته قانون دفاع از خود خیلی استثنا داره و خیلی مقوله پیچیده‌ایه و ما نمیتونیم منکر این موضوع هم بشیم که هیچ کس توی شرایط مرگ و زندگی نمیتونه بشینه دقیق حساب کتاب و محاسبات انجام بده که خب حالا من چه زمانی باید مثلا دفاع کنم از خودم، کی اگر ضربه بزنم به مهاجمم میشه قتل، کی میشه دفاع از خود. میدونید این مدلی که شما اول همه چیزو بررسی کن و اینو بسنج و اونو بسنج و ببین دمای هوا چجوریه و حالا سعی کن اول مهاجم رو خلع سلاح کنی، بعد سعی کن فرار کنی، بعد سعی کن 3-4 تا آیه مثلا انجیل و قرآن بخونی، حالا اگه نشد به طرف حمله کن. این نگاه ذره واقع بینانه نیست و بعضی وقتا آدم‌ها تو همین شرایط جونشون رو از دست میدن. یه حالتیه که باید با آتیش بازی کنی و امکان سوختنت زیاده. تهدید جانی واقعا شوخی بردار نیست.
اما توی لحظه‌ای که قتل رو انجام داد دقیقاً جونش به خطر نیفتاده بود. این موضوع رو نمیشه انکار کرد. حتی موقعی که پلیس رسیده بود و پنی توی ماشین بود و در امان بود، باز هم داشت به پلیس التماس میکرد، اصرار میکرد که بذارید دیوید بمیره و داشت حسرت این رو میخورد که چرا من کارش رو تموم نکردم، چرا ضربه های بیشتری بهش نزدم. یه سریای دیگه هم توی این کیس یک نظریه‌ای دارم، من چشم خیلی زیاد به این تفکر خورد، اونم میخوام بهتون بگم. اونم اینه که میگن پنی خیلی راههای دیگه‌ای رو میتونست امتحان کنه، میتونست از این رابطه بیاد بیرون، میتونست جدا شه. بله، این دیدگاه خیلی قشنگه، البته از بیرون. این دیدگاه قشنگه تا زمانی که خود ما توی یک رابطه مسموم و تاکسیک گیر نکرده باشیم. مایی که از بیرون نشستیم و داریم یک داستانی رو گوش میکنیم یا نهایت داریم مثلا به خاطرات یکی از عزیزامون گوش میدیم، خیلی راحت از این ور ماجرا میگیم جدا شو، این کارو کن، اون کارو کن. اما خیلی وقتها قربانی هایی که توی روابط خشونت آمیز گیر کردن، قربانی هایی که خشونت خانگی داره روشون اعمال میشه، واقعا گزینه های زیادی ندارن. این آدم ها انقدر توسط آزارگرشون ایزوله میشن که هیچ دوست درست حسابی دور و برشون نمیمونه، هیچ خانواده‌ای ندارن که بتونن بهش زنگ بزنن یا توی پروسه سخت جدایی و طاقت فرسای دوباره زندگی رو شروع کردن رو این آدم ها حساب کنن. این آدم‌ها انقدر از سمت آزارگرشون تحقیر میشن که دیگه اعتماد به نفس و توان شروع دوباره رو ندارن. و ما نباید فراموش کنیم که گنجایش هر آدم با آدم دیگه‌ای فرق میکنه. یک آدم ممکنه 1 سال توی یک رابطه خشونت آمیز باشه و تحملش تموم شه. یک آدم ممکنه 20 سال باشه و تحملش تموم شه. اما سوء برداشت نشه. این حرفها به این معنا نیست که آدم هیچ راه دیگه‌ای رو امتحان نکنه و مستقیم بره به قتل فکر کنه. اصلا این تفکر اصلا مورد قبول نیست و من فقط دارم تمام ابعاد کیس و آدم‌هایی که داخل این کیس بودن و نظرهای دیگران رو برای شما مثل همیشه مو به مو بررسی می‌کنم. 8 ماه بعد از این قتل توی اکتبر سال 2021 دادگاه قتل پنی شروع شد. دادستان‌ها گفتن پنی خودش اومده به قتل اعتراف کرده. خب تماس‌های 999 ضبط شده بود، ویدیوهای بادی کم وجود داشت که اصلا پنی توشون درست حرف نزده بود، درست رفتار نکرده بود. میدونید همون حرفایی که توش داشت آرزو میکرد کاش دیوید زنده نمونه. خلاصه شواهد اونقدر بر علیه پنی بود که دادستانی با خیال راحت داشت میگفت این قتل یک قتل از قبل برنامه ریزی شده بوده و اگر باور نمی‌کنید نگاه کنید به رفتار خونسرد پنی. دفاع پنی هم نمیخواستن توی دادگاه بگن که نه پنی کسی نبوده که دیوید رو کشته، چون کاملا واضح بود که پنی این کارو کرده. اصلا مان افتادنشون رو این موضوع نبود. تلاششون این بود که این پرونده به جای یک قتل عمد و قتل از قبل برنامه ریزی شده بیاد به عنوان قتل غیر عمد در نظر گرفته بشه. دفاعشون روی این بود که بگن پنی سالها تحت آزار مداوم روانی و جسمی بوده، اونقدر که در نهایت یک شب کنترل رفتارش رو از دست داده و خب کاری رو کرده که نباید میکرده. تیم دفاعش داشتن میگفتن جنایتی که امروز پنی انجام داده نتیجه فشار روانی بوده که سالها و سالها بر اساس خشونت‌هایی که دیده رو هم دیگه انبار شده و خب واقعا هم نمیشه منکر شد آزارهای فیزیکی که این زن توی رابطه با دیوید دیده کم نبوده. همه اون چیزهایی که من قبلتر بهتون اشاره کردم، مثل مشت زدن، لگد زدن، خفه کردن پنی، آزار و اذیت‌های جنسی، تعرض‌های جنسی از سمت خود همسرش، اینا همه واقعیت داشت و تو دادگاهش هم مطرح میشه. حتی وقتی پنی رو بعد از قتل دستگیر کردن، خب مجرم‌ها رو میبرن و کامل ازشون عکاسی میکنن دیگه. یکی از پروسه‌های دستگیری اینه. حالا قطعا باید تو فیلم‌های جنایی دیده باشید. کامل برهنه‌شون میکنن، ازشون عکس میگیرن. البته خب این عکس‌ها هیچ وقت در دسترس عموم قرار نمیگیره، ولی دلیلش اینه که دقیقاً تو همچین کیس‌هایی بتونن به عنوان اوییدنس روش تکیه کنن. و بدن پنی به خصوص بازوها و دست‌هاش پر از جای کبودی بود. خیلی از این کبودی‌ها مشخص بود که تازه است و همون شب اتفاق افتاده. خیلی‌هاشون هم قدیمی بودن و کبودی‌هایی بودن که داشتن خوب می‌شدن. خب این نشون میده که این آدم تمام مدت مورد ابیوز بوده و حتی اگر تو اون لحظه‌ای که پنی توی خطر نبوده باز هم به دیوید حمله کرده، درسته فیزیکی تو خطر نبوده ولی روانی در خطر بوده. بهش میگن fight or flight که من این رو هم تو پرونده‌های قبلی کامل توضیح دادم. یه حالتی که انگار همیشه شما باید برای
زنده موندن برای بقا بجنگی، همیشه پای مرگ و زندگی وسطه. دفاع داشتن روی یک چیز خیلی مهم دیگه هم مانور میدادن، چیزی به اسم coercive control. من خودم با این واژه coercive control تازه آشنا شدم، نشنیده بودم تا قبل از این کیس و انتهای کیس حتما این مفهوم رو براتون بیشتر باز میکنم. برای میگم انتها چون یک مفهوم روانشناسیه و خب شاید بعضیا دوست نداشته باشن لابلای کیس تعریف کنم، واسه همین اگر که دوست دارید بیشتر راجع به این اصطلاح بدونید که بسیار چیز جالبیه و پیشنهاد میکنم که حتما گوش کنید، چون ممکنه خیلی از شماها اینو تجربه کرده باشید. انتهای کیس میگم. یک مشکلی وجود داره راجع به این اصطلاح coercive control. این اصطلاح هنوز توی سیستم قضایی و دادگاه‌ها جا نیفتاده، یک مفهوم نسبتاً جدیده و خب ما تو کیس‌های قدیمی‌تر دیدیم چیزهایی که جدید به وجود میاد طول میکشه تا قاضی، هیئت منصفه، مردم اینو همه باش آشناشن. خب این باعث میشد کار دفاع پنی خیلی سخت باشه. حالا از خانواده دیوید توی دادگاه‌ها براتون بیشتر بگم. خانواده دیوید با اینکه بارها و بارها شاهد این بودن که دیوید رسما پنی رو کتک میزده و حتی براتون تعریف کردم یه بار با چاقو میخواست جلوی اعضای خانواده‌اش به پنی ضربه بزنه و مادر مسنش دوید جلو اومد بینشون وایساد. با این حال همشون میان توی دادگاه و تا میتونستن از پنی بد میگن و واقعا جوری حرف میزدن که انگار نقش این دو نفر عوض شده، انگار پنی همیشه شخص آزارگره بوده و دیوید خیلی مظلوم بوده. اینکه عزیزت کشته شه خیلی چیز وحشتناکیه، اصلا من نمیتونم منکر این موضوع شم، اما نمیشه آدم یک بخش دارک یک نفر رو، عزیزش رو پاک کنه صرفا چون به قتل رسیده، چون خیلی وقتا همون بخش برای درک یک کیس جنایی مهمترین بخشه. یکی دیگه از چیزایی که کار تیم دفاع پنی رو خیلی سخت میکرد بادی کم هایی بود که وجود داشت، چون رفتار پنی توی اون بادی کم ها به شدت غیر عادی بود. توی اون ویدیوها پنی خیلی ریلکسه، خیلی راحت میگه که آره من کشتمش، کاش بیشتر بهش ضربه میزدم، وای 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 نذارید CPR روش انجام شه، کاش بمیره. یعنی عملا انگار تو اون بادی کم ها داره میگه که لطفاً بیاید منو ببرید بندازید زندان. و به همین دلیل هم بود که آفیسرها توی بادی کم بهش میگفتن پنی الان پیشنهاد ما رو میخوای، ادوایس ما، الان راجبش صحبت نکن رفیق، الان ببندینو. چون وکیل کنارش نبود و خود پلیس ها خوب میدونستن که هر کلمه‌ای که الان داره توی بادی کم ها ریکورد میشه میتونه توی دادگاه بر علیه خود پنی استفاده شه. ولی از اون ور پنی اصرار داشت نه بذارید من بهتون بگم، من به همه چی اعتراف میکنم، من میدونم چرا این کارو کردم و خوبم میدونم که چه کاری کردم. توی دادگاهش بحث اون یادداشتی که نوشته بود میاد وسط و دادستانی میگه که ببینید همین یادداشت نشون میده که این قتل یک قتل از قبل برنامه‌ریزی شده بوده. و خب جا داره اینجا اشاره کنم این دقیقاً یکی از همون جاهاییه که خیلی ها مفهوم coercive control و اثراتش رو درست نمیفهمن. بله توی اون یادداشت، توی تصاویر بادی کم، حتی توی تماس 999 پنی خیلی سرد و بی احساس به نظر می رسید. ما هم همه اینا رو دیدیم و شنیدیم و تو بیانست پنی یک قربانی ایدئال نیست توی پرونده های جنایی. حتی یه جورایی شاید رفتارش ترسناک هم به نظر برسه. اما صحبت تیم دفاعش این بود، از مردم اینو میخواستن که بابا یه قدم عقب‌تر بیاید و کل مسیری رو که این زن رو به اینجا کشونده نگاه کنید. اینکه چطور سالها آزار و فشار هلش داده به سمتی که برای فرار از یک چرخه طولانی خشونت چنین واکنش وحشتناکی نشون داده، یعنی مجبور شده دست به یک قتل بزنه. یک چیز دیگه که تو دادگاه‌های پنی خیلی ناراحت کننده بود، خیلی جنجالی شد و واقعا برای من خیلی عجیب بود، این بودش که قاضی اجازه داد قبل از اینکه کامل دادگاه‌ها تموم شه و حکم اصلی رو اعلام کنن تمام ویدیوهای بادی کم و تماس‌های 999 پابلیک بره بیرون، منتشر شه. و بچه‌ها این واقعا خیلی عجیبه. قبل از پایان دادگاه منتشر شدن چنین دیتیلزی خب معلومه که میتونه مستقیم رو افکار عمومی تاثیر بذاره، معلومه که میتونه روی نظر هیئت منصفه تاثیر بذاره. ما خیلی کیس هایی رو با هم بررسی کردیم که واقعا میزان قتلش خیلی فجیع‌تر بود، مثل یکی دوتا کیس قبلی، شخص قاتل چند قتل مرتکب شده، خیلی خشونت زیادی داشته، حتی قربانی یا قربانی‌ها کودکان بودن. اما باز هم تمام اطلاعات شخص مجرم مخفی مونده تا دادگاهاش تموم شه، حکم بگیره، بعد همه چیزو منتشر کردن. میگن که اون
شخصی که مجرم هست هم انسان، یه سری حق و حقوق داره و باید یک محاکمه عادلانه‌ای براش اتفاق بیفته. حتی ما بارها توی اینجور کیس‌ها هرس خوردیم اگر یادتون باشه. بیا دیگه همین چند هفته پیش کیس گذاشته بودیم از آلمان بود. اون خانومی که تراپیست بود و یک زندانی یه بلایی سرش آورده بود. حالا اسپویل نمی‌کنم، اگر ندیدید اون کیس رو هم ببینید. و تا به امروز که سالها از اون کیس گذشته ما هنوز یک عکس کامل از شخص مجرم نداریم. اون وقت تو این کیس هنوز دادگاه‌ها تموم نشده، حکم اعلام نشده. قاضی گفت همه اطلاعات رو میتونید بدید دست مردم. از نظر قانونی قاضی این حق رو داره، اما از نظر انسانی به نظر من یه مقدار این کارش عجیب بود. پخش شدن بادی کم ها باعث شد که این کیس بین مردم وایرال بشه، مسخرش کنن، جوک ازش در بیارن، صورت قربانی یا مجرم رو بندازن رو جوک های مختلف. رسانه ها شروع کردن به پنی لقب قاتل با پیژامه دادن و رسما تمام وبسایت ها و چنل های مختلف و همه جا پر شده بود از جوک و خنده و کامنت و ایموجی و مسخره کردن. ولی خب این برای اونایی که دیوید و پنی رو میشناختن و از عزیزاشون بودن و اینا نزدیکاشون بودن و داشتن تو جلسات دادگاه حضور پیدا میکردن و این قتل تو زندگی اونها هم تأثیرات بدی داشته، واقعا دردناک بود. درسته که گفتیم خانواده دیوید همشون اومدن و بر علیه پنی صحبت کردن، اما از بین خانواده دیوید یه نفر بود که وقتی فهمید دیوید به قتل رسیده ریاکشنش متفاوت بود. این آدم برگشت گفت خوبه که دیوید مرد، خودش این بلا رو سر خودش آورد. این آدم برادر دیوید بود. حتی با پلیس تماس میگیره و از پلیس میپرسه که آیا کاری هست من بتونم برای حمایت از پنی انجام بدم. و باید منشن کنم که دیوید و برادرش حدود 10 سال بود که با هم قهر کرده بودن و قطع ارتباط کرده بودن و برادر دیوید میگه من بارها و بارها شاهد آزارهای دیوید روی پنی بودم. آزار کلامی شدید، تحقیر مداوم. حتی من با چشمای خودم دیدم که دیوید پنی رو یه بار روی تخت نگه داشته بود و با دستاش داشت خفش میکرد و من کسی بودم که اومدم جداشون کردم. و این رو هم نباید فراموش کنیم که این دوتا برادر 10 سال بود که با هم ارتباطشون رو قطع کرده بودن. یعنی این چیزایی که داشت میگفت مال تازه 10 سال پیش بود. اینکه تو این 10 سال اخیر دیوید چقدر میزان خشونتش شدیدتر شده بود بماند. این به ما نشون میده که دیوید تو چه چرخه طولانی داشته پنی رو مورد آزار و اذیت قرار میداده. حالا اصلا دلیل قطع ارتباط این برادر با دیوید چی بوده؟ خشونت‌های دیوید. بله، برادرش هم قربانی آزار کلامی و تهدیدهای مداوم دیوید بود. یادتونه عقب‌تر گفتم هر موقع که میرسید یه برادر کوچکتری داشت که اون رو کتک میزد، مست میرسید خونه اونو میزد. این همون برادره. برادری که از بچگی تا موقعی که شده بود 30 خورده‌ای، 40 خورده‌ای، 50 خورده‌ای سال باز هم داشت مورد آزارها و ابیوزهای دیوید قرار میگرفت. و از یه جایی به بعد کلا ارتباطش رو با این آدم قطع میکنه. حالا شاید از خودتون بپرسید چرا اینا رو به خانواده‌اش نمیگفت؟ چرا؟ میگه. برادرش همه اینا رو به خانواده‌اش میگفت و چون پسر کوچیک بود، دیوید پسر بزرگه، اولش خانواده‌اش اصلا باور نمی‌کردن، میگفتن تو داری دروغ میگی، داری اینا رو از خودت در میاری. برای همین وقتی بزرگتر شد و همچنان آزارهای دیوید روش ادامه داشت، شروع میکنه اینا رو ضبط کردن. یک عالمه تکست، وایس و هر تهدیدی که از سمت دیوید براش میومد و ثبت کرده بود. یعنی این آدم یک پرونده واقعی از آزارهای دیوید رو داره. حتی این مدارک رو برای دادگاه میفرسته و بهشون میگه که اینها رو توی دادگاه پنی نشون بدید، ارائه بدید. بذارید که همه بفهمن پنی داشت با کی زندگی میکرد. بذارید اون حالت مظلوم دیوید توی دادگاه از بین بره. اما خب متاسفانه این مدارک هرگز توی دادگاه اجازه ورود پیدا نکردن، به خاطر اینکه گفتیم برادرش اصلا قطع ارتباط کرده بود با دیوید دیگه و خیلی دیر خبر به قتل رسیدن برادرش رو میفهمه. یعنی تقریبا همزمان با مردم میفهمه که یه چنین اتفاقی افتاده، جلسات در جریانه و یه جورایی پایان جلسات دادگاه پنی هم بود. قاضی اجازه نداد دیگه این مدارک وارد کیس شه. خود پنی میره روی جایگاه راجع به تمام آزار و خشونت هایی که دیده بود صحبت میکنه. من حالا دیگه صحبتاشو براتون نمیگم چون همه رو در طی کیس واسهتون تعریف کردم. دخترش میره روی جایگاه، از مادرش حمایت میکنه، میگه بله پدر من یک آزارگر بود، هیچ وقت روی من دست بلند نکرده بود، هیچ وقت به من خشونت نشون نداده بود، اما من همیشه شاهد دیدن خشونت توی خونمون روی مادرم بودم.
و این بخش پرونده خیلی برای من غم انگیز بود. اینکه یک بچه کوچیک شاهد این بود که پدرش با سر کوبیده بود تو صورت مادرش و از دماغ مادرش همینطوری خون می اومد. اینا چیزایی بود که دخترشون داشت توی دادگاه تعریف میکرد. یا مثلا میگه که من یادمه که پدرم یه بار چاقو گذاشته بود رو گلوی مادرم. وکلای پنی توی دادگاه به اون دعوای سال 2020 اشاره میکنن، همون دعوایی که دیوید دیوونه شده بود و داشت تمام لوازم خونه رو خراب میکرد و پلیس میاد. میگن این دعوا رو چی میگید؟ ولی میدونید دادستانی حرفش چی بود؟ دادستانی میگه اون روز دیوید مستقیم پنی رو کتک نزده بود، فقط داشت لوازم خونه رو خراب میکرد. خب اینم خیلی عجیبه، واقعا خیلی عجیبه. یعنی حالتی که فقط زمانی باید خشونت یک نفر رو آدم جدی بگیره که یک آسیبی به جسم و جون یک نفر دیگه برسونه. معلومه که خراب کردن لوازم خونه یک رد فلگ خیلی خیلی بزرگه. دادگاه‌های پنی توی 27 اکتبر سال 2021 به پایان رسید. هیئت منصفه 11 ساعت برای مشورت کردن رفتن و در نهایت گفتن که پنی، حدس شماها چیه؟ قبل از اینکه بگم برام تو کامنت بنویسید. گفتن که پنی به قتل عمد محکومه. بهش 18 سال زندان دادن و پنی دور و بر 90 سالگی اگر که تا اون سن زنده باشه میتونه برای آزادی مشروطش درخواست بده و یا اینکه انقدر زندان میمونه که جونش رو از دست بده و به اون پروسه آزادی مشروطش عمرش قد نمیده. این بود از کل کیس امروز. من هر چیزی که میتونستم، هر چیزی که راجع به این کیس وجود داشت رو براتون جمع آوری کردم. سعی کردم اون اطلاعاتی که خیلی مهم نیست رو واسهتون خلاصه بگم. مرسی که تا اینجا همراه هم بودید. این پام خواب رفت. و بچه‌ها یه چیزی میخوام بگم که میدونم زیاد گفتم، ولی این بار خواهش میکنم جدی‌تر بهش گوش کنید چون از ته دلمه. حمایت های شما، یعنی سابسکرایب کردن هاتون، لایک هاتون، کامنت هاتون، هایپ کردن هاتون، اینا بسیار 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 انرژی بخشه و واقعا یکی از بزرگترین دلایلیه که من دارم همچنان برای شما با ذوق و شوق ویدیو ریکورد میکنم. صحبت از هایپ شد، یه چیزی بهتون بگم. خیلی دیدم تو کامنت ها مینویسید که مثلا ریتا ما چرا نمیتونیم برات هایپ کنیم؟ کرده بودیم ما قبلا، یا مثلا همین دیروز واسه یکی هایپ کردیم چرا برات نمیشه؟ ببینید موضوع چنل من نیست. موضوع اینه که شما به عنوان مخاطب در طول هفته فقط برای 3 نفر اجازه دارید هایپ کنید. 3 نفر نه، 3 بار، اینجوری بگم بهتره. حالا شما میتونید هر هایپ رو بین 3 تا کریئتور مختلف تقسیم کنید یا میتونید 3 تاش رو برای یک کریئتور بذارید. پس اگر که نمیتونید منو هایپ کنید به خاطر اینکه هایپ رو چنل یکی دیگه کردید و من گناه دارم، هایپ ها رو بذارید برای من. حالا تا الان که من چک کردم تا تاریخ امروز قانون هایپ اینه، شاید یه ذره به مرور مثلا این لیمیتد بودن فقط 3 تا کریئتور توی یک هفته بیشتر شه. حتما برام راجع به کیس امروز کامنت بذارید. همونجوری که اول پرونده گفتم خیلی دوست دارم نظر شماها رو بدونم چون واقعا کیس جنجالی بود و نظرهای متفاوت قطعا براش وجود داره. و حالا بریم راجع به اون اصطلاحی که گفتم آخر پرونده بهتون میگم و احتمال داره که خیلی ها در حال حاضر دارن همچین چیزی رو زندگی میکنن. اصطلاح coercive control که من وقتی گوگل کردم به من این معادل رو داد، کنترل اجباری. نمیدونم حالا واقعا معادل فارسیش اینه یا نه، ولی من تا انتها همون کنترل اجباری بهتون میگم. من با این اصطلاح تو پرونده های زیادی روبرو شده بودم، فقط اسمش رو نمیدونستم. حتی توی اطرافیانم هم زیاد دیدم که دارن همچین شرایطی رو زندگی میکنن. پرونده های مشابه پرونده پنی، کیس هایی که اون شخصی که تحت آزار یک فرد آزارگر بوده انقدر سالها مورد کنترل و آزار و یه سری اجبارها قرار گرفته، انقدر هم از نظر فیزیکی هم از نظر روانی شکنجه های زیادی رو تحمل کرده که در نهایت آزارگرش رو از بین میبره. یعنی در واقع توی چنین کیس هایی قربانی دیگه میتره که به جایی میرسه که میبینه من باید آزارگرم رو فقط از بین ببرم از دنیا، به قولی محوش کنم، در حالی که همون لحظه جونش در خطر نبوده، دقیقاً مثل پنی. اما آیا این به این معناست که تا به حال خطر رو حس نکرده؟ نه خیر. و یک کانسپت اصلی که این کنترل اجباری داره اینه که به مرور زمان به وجود میاد. آزارهایی که به مرور روی هم انباشته میشن. اینکه قربانی کم کم به این باور میرسه که گیر کرده، هیچ راه فرار یا نجاتی نداره و زندگیش کلاً بی‌ارزشه، خودش آدم بی‌هویت و بی‌ارزشیه. به جایی میرسه که فقط و فقط میتونه به خودش این فکر رو بکنه که تنها راه خلاص شدن از این اتفاقها و این تجربه
تجربه ها از بین بردن آزارگرمه. این کنترل اجباری یک الگوی مداوم از تهدید، آزار، کنترل و حتی تحقیره. آزارهای روانی و فیزیکی توی یک بازه طولانی. این آزارها شامل هر نوع آزاری میتونه باشه، از آزار کلامی گرفته تا موارد خیلی حادتر که مثلا دیدیم تعرض توی کیس ها صورت گرفته. و مشکل اصلی این کنترل اجباری اینه که خیلی وقتها به سختی دیده میشه، حتی برای خود قربانی. چون چنین آزاری کم کمه، مثلا هر روز نیست، شاید هفته یه بار، هفته دو بار، ماهی 2-3 بار، نمیدونم، حالا رابطه با رابطه فرق میکنه. هر از گاهی اتفاق میافته اما مداومه. برای همین خیلی وقتا هیچ رد فلگ واضحی نداره. خود شخصی که تو اون رابطه گیر کرده داره اون سختی و زجر و آزار رو تحمل میکنه، متوجهش نمیشه. حتی ممکنه اطرافیان هم متوجه نشن و نفهمن که یک فاجعه‌ای ممکنه در آینده اتفاق بیفته. اغلب دوستا و خانواده قربانی ها اصلا روحشون هم خبر نداره که مثلا یکی از عزیزای ما یا دوستای ما داره چنین چیزهایی رو تو زندگی تحمل میکنه. چون از بیرون کلیت زندگیشون قشنگ، زیبا، شیکه و بقیه اینجوری فکر میکنن که حالا اینا هم یه مقدار مثلا بدخلقی تو رابطه‌شون دارن، یه سری مشکلاتی دارن. آزارگرهایی که این کنترل اجباری رو روی قربانی انجام میدن یا پیاده میکنن، هر کاری از دستشون برمیاد میکنن تا قربانی حس کنه که بدون آزارگرش نمیتونه زندگی کنه و هیچ راه فرار دیگه‌ای هم نداره. محکوم شده به زندگی کردن تا آخر عمرش با این آدم آزارگر. موارد اصلی که خیلی اتفاق میفته، یعنی چیزای شایعش رو میخوام بهتون بگم. یکیش مثلا کنترل مالیه. افراد آزارگری که اجازه نمیدن شخص پارتنرشون یک حساب بانکی مستقل از خودش داشته باشه، جابجایی پول برای خودش انجام بده، حساب کتاب پول و مال و اموال خودش رو، حقوق خودش رو دست خودش داشته باشه. حتی توی خیلی از کیس ها دیده شده که حساب مشترک با هم باز میکنن اما اجازه دسترسی به پارتنرشون رو نمیدن. توی یه سری کیس های دیگه دیده شده اجازه درایور لایسنس گرفتن و ماشین داشتن و رانندگی کردن رو به پارتنرشون نمیدن. خب این یعنی رسما دارن آزادی عمل و رفت و آمد اون شخص رو ازش میگیرن دیگه. این خودش چیز خیلی خیلی بزرگیه. یا مثلا برای هر لباسی که طرف میخواد بپوشه باید بیاد تاییدیه بگیره از این شخص آزارگرش. تو فرهنگ خودمون این موضوع به وفور دیده میشه. اسمش هم میذارن غیرت، تعصب و حتی یه سری پاپیون خوشگل هم بهش میزنن، شیکش میکنن، اسمشو میذارن علاقه، عشق. اگر این آدم منو دوست نداشته باشه رو من غیرت نداره، یا من چون تو رو خیلی دوست دارم، خیلی برام ارزش داری، پوششتو دارم کنترل میکنم. توی خیلی از کیس های دیگه دیده شده که اجازه استفاده گوشی یا سوشال میدیا یا حتی اینترنت رو نمیدن به شخص پارتنرشون. و حالا همه اینها رو در نظر بگیرید، فراتر از تمام این کنترلگری ها، شخص آزارگر مدام به قربانی میگه ببین همه چیز تقصیر خودته و تو مسبب هر بلایی که تا الان تو زندگیت اومده هستی. همه چیزو خودت برای خودت به وجود آوردی، چون تو انسان بی ارزشی هستی، چون تو لایق خوشبختی نیستی، تو لایق چیزهای خوب نیستی. دقیقاً مثل حرفهایی که دیوید در طول کیس به پنی زیاد میزد. اینجور افراد اصلاً پارتنرشون رو ساپورت نمی‌کنن، حالا چه تو کار چه تو روابط دیگه‌شون، تو هیچی. و از یه جایی به بعد قربانی کنترل اجباری کم کم خودش رو ناتوان و کاملا بی‌قدرت میبینه و معمولا روابطشون هم پر از تهدیده. دوباره مثل چیزی که داشت توی کیس پنی و دیوید اتفاق میافتاد. چند بار دیوید بهش گفت، تهدیدش کرد که من میرم بچه‌مون رو بیدار میکنم، بهش میگم که من بابای واقعیت نیستم، در حالی که این فقط ساخته ذهن خودش بود و هیچ مدرکی برای این موضوع وجود نداشت و اصلا اون بچه کاری نبود، ولی یک سر پنی رو به این موضوع تهدید میکرد. توی کیس های یه ذره حادتر اون شخص آزارگر رسما پارتنرش رو تهدید میکنه که اگه فلان کارو نکنی یا مثلا فلان حرفو نزنی من بهت آزار و آسیب فیزیکی میرسونم، و واقعا هم این کار رو میکنه و ما این کیس ها رو هم با هم بررسی کردیم. و در کنار تمام اینا اون موضوع ایزوله کردن طرف رو هم انجام میدن. یه کاری میکنن که تمام دوست ها و اعضای خانواده و دور و بریا و همکارها و اینا از دور پارتنرشون بره کنار و تنها کسی که تو زندگی پارتنرشون بمونه خودشون باشه با بس. و این باعث میشه که عزت نفس اون شخصی که قربانیه و داره مورد آزار قرار میگیره کاملا به مرور خورد شه. باعث میشه باور کنه که واقعا لایق یک زندگی سالم یا خوب نیست و اینکه اگر آزارگر من نباشه من حتی یک روز هم نمیتونم دوام بیارم. و اینجوری میشه که قربانی ها توی چنین
روابطی احساس وابستگی مطلق میکنن، در صورتی که وقتی ما از بیرون نگاه میکنیم میگیم خب جدا شو، برو طلاق بگیر، طلاق بده، وکیل بگیر، برو واسه خودت شغل پیدا کن، برو پیاده روی، به سلامتت برس، دوست پیدا کن. ما از بیرون راحت میتونیم این حرفو بزنیم، ولی اون آدم دیگه در توانش نیست این کارها رو بکنه. خلاصه اینم از اصطلاح coercive control که من میگم خودم تازه باهاش آشنا شده بودم، خیلی جالب بود. میدونستم ازش یه سری چیزا ولی نمیدونستم دقیق اسمش چیه. و اگر یه وقت دارید چنین چیزهایی رو زندگی میکنید، تجربه میکنید، جدی بگیرینش عزیزان من. یکی از اصلی ترین دلایلی که ما پرونده های جنایی رو با هم بررسی میکنیم اینه که بتونیم درس بگیریم، چیز یاد بگیریم و به بهبود زندگی خودمون با این درس ها کمک کنیم. بازم ممنونم که تا همینجا همراه من بودید. امیدوارم که روایت امروز رو دوست داشته باشید. یادتون باشه که حتما برای من کامنت بنویسید و میخوام بیام که کامنتاتون رو بخونم. امیدوارم همیشه تنتون سلامت باشه، جیبتون پرپول باشه و تو پرونده بعدی همتون رو صحیح و سالم ببینم.